اگه کارت بنزینی داری که ماشین مربوط به این کارت بنزین رو فروختی، طرف رفته واسه خودش کارت بنزین گرفته، کارت بنزین تو دستت مونده ولی سوخته. یه کارت بنزینی داری که دستت بوده سوخته، رفتی المصناشو گرفتی، قبلی هنوز تو کشوت مونده. بریم بهت نشون بدم که چجوری میتونی اینو جوری استفاده بکنی که بنزین 3 تومانی توش داشته باشه که نخوای از پمپ بنزینی یا کارت بگیری. کارت سوخته رو وارد بکنیم، 2 تا مربع 12 ستاره تایید. کارت سوخته رو خارج میکنیم، دوباره کارت رو وارد میکنیم، رمز رو میزنیم، ثبت میکنیم، بنزین 3 تومانی شارژ شد.